در ادامه ویدیوی قبلی که آموزش سرافون این ست بود، این هم دوخت کت روی این ست زیبا. لینک آموزش هر دو ویدیو رو در زیر هر یک از این آموزش ها میذارم. اگه مایل به دریافت کلی آموزش های قبلی و بعدی کانال ثریا نادری هستین، گزینه سابسکرایب و زنگوله زیر همین ویدیو رو کلیک کنید. لطفاً لایک هم یادتون نره. برای تهیه این کت احتیاج به الگوی بالا، تنه، جلو و پشت و الگوی آستین داریم. اگه در تهیه الگو مشکلی دارین، لینک آموزش این الگوها رو در زیر همین ویدیو میذارم. اما نحوه تهیه الگوی برش عصایی به این شکله که از الگوی بالاتنه با پنس سرشانه میتونیم استفاده بکنیم. خطی از کارور جلو تا روی نوک سینه رسم میکنیم، وسط اونو به دست میاریم، 2 سانت بالا میریم و شکل عصایی رو رسم میکنیم. پنس زیر سینه را هم روی خط کمر رسم میکنیم. سپس همراه با پنس زیر سینه این برش رو قیچی میکنیم. بالاتنه جلو تقسیم به 2 قسمت میشه که عصایی به این شکل به دست میاد که در نهایت باید پنس سرشانه را ببندیم تا شکل عصایی کاملا دقیق باشه. این قسمت الگوی بالاتنه جلو هستش. چون جلوی لباس بازه، گذاشتیم روی دلای باز پارچه و این قسمت هم که روی دلای باز پارچه اینجام، این چرتی که اینجا میبینی، این قسمت دوخته میشه به خاطر اینکه برجستگی سینه تو لباس مشخص تر باشه. این هم که الگوی سجاف جلو هستش که به این قسمت دوخته میشه. این قسمت پشت هم رفته روی دلای باز پارچه، چون اینجا وسط پشت ما یه مقدار اینو در کمر ازش یک پنس 1 سانتی گرفتم، به خاطر همین اینو گذاشتم روی دلای باز پارچه. اگه این پنس رو نبندین میتونین اینو بذارین روی دلای بسته پارچه. این هم سجاف قسمت پشت که اینم رفته دوباره روی دلای باز پارچه. این هم آستینه که شما میتونین مدل های مختلفی آستین استفاده بکنین. میتونین از آستین کت 2 تکه استفاده بکنین یا از یک مدل آستین ساده که تا اینجاست، ببینین، یا اینکه این مدلی که من ازش استفاده کردم در اینجا حدود 7 تا 8 سانتی متر بهش اضافه کردم. دوباره آستین، حلقه آستین رو طراحی کردم چون میخوام در تاج آستین من پفی باشه. اینم رفته روی دلای باز پارچه. حالا کلی این قطعات رو ابتدا من سردوز میکنم دور تا دور، بعد کار دوخت اونو انجام میدم که البته این هم سلیقه‌ایه و به سلیقه خودتون میتونین بعدن کار پاکدوزی رو روش انجام بدین. ابتدا پنس کوچیکی رو که روی برش عصایی داشتیم رو دوخت میزنیم. سپس محل برش عصایی قسمت جلوی کت رو میدوزیم. کار بعدی برای دوخت سجاف یقه جلو است. میتونیم سجاف رو ابتدا لایه چسبی بچسبانیم. زاپاس دوخت یقه را به سمت سجاف برمیگردانیم. مجدداً یه دوخت دیگه روی اون میزنیم تا سجاف به سمت داخل کت برگرده.
خط وسط پشت روی بالاتنه پشت رو هم میدوزیم و سپس سجاف حلقه گردن پشت رو هم روی حلقه گردن دوخت میزنیم. و روی خط دوخت چند تا چرت میزنیم. دوخت دوم را هم میزنیم، یعنی زاپاس را به روی سجاف برمیگردانیم و یک دوخت هم میزنیم تا سجاف کامل به داخل حلقه گردن برگرده. خط مستقیم سرشانه و سجاف‌ها را می‌دوزیم و با دقت سجاف را روی سرشانه برمیگردانیم. میتونیم با یک خط دوخت 2 سجاف را روی سرشانه فیکس کنیم. دوخت خط پهلوها را هم انجام میدیم. مرحله بعدی دوخت آستینه که ابتدا خط دوخت آستین رو میدوزیم. سپس روی تاج آستین با درجه درشت 2 تا دوخت موازی هم از کارور به بالا را میزنیم. نخ ماسوره هر دو دوخت رو میکشیم تا جایی که حلقه های آستین کت و خود آستین با هم اندازه بشن. حالا روی خط پهلو و خط دوخت آستین یه سنجاق میزنیم. وسط تاج آستین رو هم به دست میاریم، به وسط سرشانه اون رو سنجاق میکنیم. و دور حلقه آستین رو هم ابتدا میتونید کوک بزنید و سپس اونو دوخت میزنیم. در نهایت این قسمت سجاف
این شکلی که میبینین یک دوخت در اینجا میزنیم. دقت کنین که زاپاس دوخت ها به طرف سجاف برگشته. قبلا اینو دوخت زدیم، اینو برمیگردانیم و به این شکل سجاف تمیز در میاد. این قسمت که پایین کت یا میتونین یه دوخت بزنین یا میتونین از زانفیکس استفاده بکنین، دیگه این به سلیقه خودتون. پارچه من جوری بود که خط دوخت روش مشخص نیست زیاد و من اینو دوخت زدم. برای روی سردست آستین ها همین کار میکنید. ابتدا سردوز میکنیم و سپس یه دوخت روی اون میگیریم و به این ترتیب کار تموم شد. تاج آستین یه مقدار حالت برجسته داره چون من براش اضافه گذاشتم و وسط جلو هم اینجوری روی هم منطبق میشه. قد کت هم به دلخواه خودتون.